سلام خدمت هموطنان جان، ایرانیان عزیز و سرفراز در هر کجای جهان که هستید. انشالله پیروز و پاینده باشید. میبخشید که چند روزی بود نتونستم تحلیل بذارم، یه مقدار کسالت داشتم، صدام هم هنوز اگر ببینید گرفته هستش. عذرخواهی میکنم بابت اینکه سعادت نبود خدمتتون باشم. بریم سراغ تحلیل. خب این چند روز که نبودم خدمتون یه سری اتفاقات افتاد، خیلی خلاصه از کنارش میگذریم که برسیم به تحلیل اصلیمون. در جریان هستید در این چند روز گذشته امریکا خیلی فشار آورد و خیلی بازی ها را انداخت که ایران رو مجاب کنه در به قول معروف پاکستان حضور پیدا کنه و انواع و اقسام فشارها رو به ما وارد کردن، چه از لحاظ میدان با محاصره و توقیف کشتیمون و اسیر گرفتن هموطنانمون، دریانوردان عزیزمون که الان در اسارت امریکا هستن، و همینطور در فضای مجازی و رسانه ها خیلی ایران رو تحت فشار گذاشتن که پای میز مذاکره بیاد و اندک سیاستمداران داخلی هم که سعی کردن موجی رو راه بندازند و عملا یک فضا سازی بکنن و یک دوگانه ایجاد بکنن برای اینکه رهبران کشور و مقامات ارشد کشور رو مجبور بکنن که به این خواست امریکا تمکین بکنه و زیر بار فشار امریکا بره و پا بذاره به مذاکرات. ولیکن خواست مردم ارجع این فشارها بود و عملا وقتی مردم فضا رو به این شکل دیدن در کنار رهبریشون قرار گرفتن و با ایجاد یک ید واحد عملا تمام این فضاسازی ها رو در هم شکستن و نتیجه به این صورت شد که تا به امروز فعلا نظام به این نتیجه رسیده که هیچ گونه مذاکره‌ای چه در پشت پرده چه در مقابل پرده با امریکا نداشته باشه. علی ای حال خب امروز دیدیم که آقای عراقچی یک سفر دوره‌ای رو به پاکستان و عمان و روسیه شروع کرده و قراره از این سه تا کشور دیدن بکنه. البته که وزیر خارجه وظیفش هستش که همیشه این سفرهای دوره‌ای رو انجام بده. اصلا یکی از وظایف وزیر خارجه رفتن به همین سفرها هستش و تعاملات با کشورهای همسایه و همپیمان و ارزیابی ها و تبیین مواضع کشور در دیگر نقاط دنیا هستش. ولیکن با توجه به اینکه دو تا از مقصدهای این سفر کشورهایی هستن که معمولا ایران در اونها به قول معروف مذاکراتش رو انجام داده، یعنی اسلام آباد پاکستان و مسقط پایتخت عمان، این مسئله رو به ذهن متواتر میکنه که این امکان وجود داره که برای رد و بدل کردن پیام‌هایی وزیر خارجه به این کشورها سفر کرده یا احیانا دیدارهای غیر مترقبه‌ای در این سفر رخ بده. بعید نیست این اتفاق ممکنه بیفته و خیلی هم اهمیتی نداره دوستان. وقتی تنها وزیر خارجه داره سفر میره یعنی قرار نیست اتفاق خاصی بیفته، یعنی در حد تبادل نظر یا مثلا بررسی کردن شرایط و اینجور چیزا شاید اتفاق بیفته، ولی قرار نیست هیچ نوع مذاکره خاصی که قرار باشه این گره رو باز کنه اتفاق نخواهد افتاد. شاید در حد تبادل نظرها و تبادل به قول معروف اعلام پیش شرط های طرفین برای حضور در دور بعدی مذاکرات این اتفاق ممکنه در این سفر بیفته و ما فعلا خیلی موضوع خاصی نداریم. چیزی که مهم هستش اینه که ایران هم در میدان و هم در میز مذاکره عملا دست بالا رو داره و به هیچ عنوان شرایط امریکا رو نپذیرفته و
به قول معروف دست بالا رو گرفته و به هیچ عنوان تمکین نکرده. خب بریم سراغ اتفاقات روزی که افتاده. خب ما شاهد این بودیم که در این زد و خوردهایی که در چند روز گذشته صورت گرفت حول محور کشتیرانی در منطقه دریای عمان و دریای هند، خب امریکایی‌ها یکی از کشتی‌های ما رو مورد اصابت قرار دادن، بعد هلیبورن کردن روی اون کشتی و هموطنان ما رو دستگیر کردن. ایران هم در جواب به 5 کشتی حمله کرد و 2 تا از اون کشتی ها رو مصادره کرد و به سمت آبهای نیلگون خلیج فارس و بنادرمون اونها رو راهنمایی کرد و توقیف کرد. در جواب به توقیف اون یک کشتیمون ما عملا 2 کشتی رو توقیف کردیم و اینجا هم نشون دادیم که دست برتر رو در مناقشات این چنینی داریم. خب بیایم بررسی کنیم ببینیم آیا این بحث محاصره تا چه اندازه میتونه برای امریکا راهگشا باشه. اصولا آیا این تأثیری داره بر عزم ایران؟ ببینید دوستان، اتفاقی که در 47 سال گذشته افتاده این هستش که هر زمان که ما در موضوعی تحریم شدیم و اون موضوع مدیریتش با نیروهای انقلابی و بالاخص نیروهای مسلح ما بوده، شاهد شکوفایی های متحیر کننده‌ای در اون حوزه بودیم. مثلا توی بحث موشکی، توی بحث پهپادی و تو حوزه های تولید علم و علم رو به صنعت تبدیل کردن و صنعت رو به ثروت ملی تبدیل کردن، ما بارها تو حوزه های مختلف شاهد این قضیه بودیم. خب حالا عملاً مسیر کریدورهای دریایی ما توسط امریکا محدود شده و محاصره شده، هرچند که ما شاهد این هستیم که امریکا توانایی این رو که بتونه کل این مسیر رو مسدود کنه به هر حال دهنه اقیانوس هند برای گذر کردن بیش از 3-4 هزار کیلومتر. این نیستش که حالا مثلا با 7-8 تا ناو و اینها بشه این منطقه رو کامل کنترل کرد. وقتی کشتی ها جی پی اس هاشون رو خاموش کنن و سیستم های ناوبریشون رو خاموش کنن، عملا به سختی میشه اونها رو ردیابی کرد و 1-2 تا هم نیستن که به این راحتی بشه اونها رو پیدا کرد. علی ای حال ولیکن به هر حال بر روی کشتیرانی آزاد این امر تأثیر میذاره و قطعاً بی تأثیر نیست. حالا چه اتفاقی میفته اگر بخواد این در دراز مدت ادامه پیدا کنه، که بنده بعید میدونم این بخواد دراز مدت بشه. حالا جلوتر توضیح بهتون میدم که چرا بعید میدونم. اگر بخواد دراز مدت ادامه پیدا کنه، قطعاً ایران باید بره به سمت کاری که باید در این سالهای گذشته انجام میداد و اون احیای کریدورهای زمینی هست. کریدورهای باستانی که ما در این منطقه داشتیم، کریدورهای مثل جاده ابریشم، مثل کریدورهای شمال به جنوب و کریدورهایی که به سمت اروپا میره و کریدورهایی که به سمت چین و آسیای مرکزی و اوراسیا میره، که ما بتونیم تبادلاتمون رو از طریق زمین انجام بدیم که هم هزینه به نسبت کمتری داره و هم سرعت انتقال خیلی بیشتری داره. این میطلبه که ایران به سرعت مخصوصا سفارتخونه‌هاش در کشورهایی که این کریدورها وجود دارن جلسات متعددی رو برگزار بکنن با کشورهای هدف ما، مخصوصا پاکستان و افغانستان، ازبکستان، تاجیکستان، ترکمنستان، کلا کشورهای اوراسیا، خود چین، خود روسیه و کشورهایی که ما با این محاصره دریایی عملا ارتباطمون رو یه جوری با اونها از دست خواهیم داد تا حدودی. ما باید از طریق کریدورهای زمینی و مرزهای جانبی این رو امها کنیم، این محاصره رو. یکی دیگه از این روش‌ها این هستش که ما محصولاتمون رو به طور مثال اونهایی که حالا میخوایم صادر بکنیم، اگر حالا به غیر از نفتی،
یا وارد بکنیم، اینها رو در بنادر کشور پاکستان تخلیه بکنیم و از اونجا توسط ترانزیت وارد کشور بکنیم به صورت زمینی و این محصولات با کشتیرانی با کشتی‌های دیگر کشورها انجام بشه که آمریکا عملا نتونه اونها رو توقیف یا مصادره بکنه. این یکی از روش‌ها هستش که این امکان وجود داره که ما محاصره رو دور بزنیم و احیای کریدورهای زمینی عملا باعث میشه که مثل پترودلار یکی دیگه از نقاط قوت آمریکا در دنیا متزلزل بشه و اون کریدورهای دریایی هست که امریکا بر اونها تسلط داشته و قبل از اون هم امپراتوری انگلیس بر اساس این کریدورهای دریایی امپراتوریشو بنا کرده و اصولا اگر هژمونی در دنیا بتونه این کریدورها رو از بین ببره و یا متزلزل بکنه، یکی از نقاط قوت هژمون مستقر متزلزل بشه و ما باید این کار رو انجام بدیم، چه حالا این محاصره برداشته بشود چه نشود. یعنی اگر چند سال گذشته اون زمانی که چین به شدت دنبال احیای جاده کمربند یک راه بود ما به اون میپیوستیم، درسته پیوستیم ولی خیلی پیگیر نبودیم چون تحت فشار نبودیم. اگر اون زمان انسجام بیشتری داشتیم نسبت به این موضوع چه بسا الان اینقدر تحت فشار قرار نمیگرفتیم و امریکا نمیتونست ما رو تحت فشار قرار بده. حالا چرا اصولا این محاصره طول نخواهد کشید؟ ببینید دوستان، جامعه جهانی و اقتصاد جهانی اصلا تحمل ادامه این داستان رو نداره. هر چقدر که امریکا بگه که خب حالا من اقتصادم ضربه نمیخوره از محاصره این منطقه و بسته شدن تنگه هرمز، داره یاوه‌گویی میکنه. چرا؟ چون اقتصاد اونها بر پایه لیبراله و اقتصاد آزاده. وقتی نفت و انرژی در دنیا داره گرون میشه اونجا هم گرون میشه. این نیست که اونجا تافته جدا بافته از دنیا باشه اقتصادش و این اقتصاد گلوبالیستی لیبرال در تمام دنیا تار و پودشون در هم تنیده شده است و وقتی تکانه هایی در یک سو یا چند سوش اتفاق میفته بقیه جاها هم خواهناخواه اون پس لرزه ها مترتب میشه و اقتصاد اون مناطق هم تحت تأثیر قرار میگیره. اینی که الان کشورهای اروپایی اعلام کردن که ما تا 70% از ذخایر سوختهای جت هامون تموم شده و بیش از 30% دیگه ذخایر نداریم، این خودش زنگ خطره. یعنی شما عملا تا 1 ماه آینده خیلی از تولید کنندگان در دنیا فلج خواهند شد. یک رکود بی سابقه شروع خواهد شد و این رکود این نیستش که حالا فقط چون کشورهای اروپایی وابستگی شدید به منابع نفتی و مشتقات اون و محصولات پتروشیمی دارن مثلا فقط اقتصاد اونها دوچار بشه. نه خیر، تمام کشورهای حوزه اروپا و تمام کشورهای مصرف کننده تولیدات اونها و حتی خود آمریکا که بخش اعظم صادرات اروپا به آمریکا هست، اینا همه مورد اصابت این موضوع قرار خواهند گرفت و تحت تاثیر این افزایش قیمت‌ها و کاهش تولیدها قرار خواهند گرفت. برخلاف دوران کرونا که یک رکودی شکل گرفت که عملا مصرف کاهش پیدا کرد و همزمان به نسبت اون تولید کاهش پیدا کرد، اینجا مصرف همچنان باقیه و کالا کم تولید میشه و به جهت کم بودن تولیدات قیمت افزایش پیدا میکنه و ما شاهد تورم‌های انفجاری در طی هفته‌ها و ماه‌های آینده خواهیم بود و این باعث میشه که این محاصره نتونه ادامه پیدا کنه و ما شاهد این باشیم که این محاصره توسط آمریکا جمع خواهد شد. حالا با 2 صورت این ممکنه اتفاق بیفته. یکی این که خودش بدون هیچ اتفاق خاصی یواش یواش کاسه کوسش رو جمع کنه، از منطقه پا به فرار بذاره، انگار نه انگار که اتفاقی افتاده،
که این مطلوب ما هستش اگر این اتفاق بیفته و نیروهاشو از منطقه خارج کنه، ولو اینکه حتی با ما مذاکره نکنه، ولی که یه جوری رسمیت میبخشه به خواسته های ما. روش دوم هم این که بیاد دوباره جنگ رو از سر بگیره، که من احتمال این گزینه رو با توجه به حجم تسلیحاتی که داره به منطقه ارسال میکنه رو بیشتر میدونم و تحلیل بنده این هستش که بالای 80% این امکان وجود داره که دوباره این جنگ شعله ور بشه و آغاز بشه، که در این صورت با توجه به صحبت‌هایی که مقامات سیاسی ما در این یکی دو روز گذشته انجام دادن، قطعاً این نوبت جنگ شعله‌هاش خیلی بیشتر خواهد بود. عوارض این جنگ و عواقبش برای دشمنان ما در منطقه به شدت بالا خواهد بود. کما اینکه ما در روز گذشته داشتیم آقای خضریان عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس در مصاحبه تلویزیونی به صراحت گفتن که این بار دیگه فقط پایگاه‌های آمریکا در منطقه هدف ما نیست و ما تمام زیرساخت‌های این کشورهای منطقه رو هدف قرار میدیم و توصیه کرد به مردم این کشورها که اگر نمیتونید سران خودتون رو وادار بکنید برای اخراج آمریکایی‌ها از منطقه، از کشورتون فرار بکنید و این کشورها رو ترک کنید، چرا که در جنگ بعدی دیگه ما تعارفی نداریم و عملاً حملاتمون رو به خود این کشورها و مقرهای حکومت‌هاشون انجام خواهیم داد، زیرساخت‌هاشون رو خواهیم زد، نیروهای نظامی این کشورها رو مورد هجوم قرار خواهیم داد و دیگه رحمی باقی نمیمونه. یعنی ما دیگه تعارفی نداریم و برای اینکه در وهله بعد ما در پسا این جنگ دست برتر رو داشته باشیم، شک نکنید که ما اقدام به فتح زمینی خواهیم کرد و مرزهامون رو شروع میکنیم به گسترش دادن و تثبیت مواضعمون در مرزهای جدید و این میطلبه که مردم به شدت و با حمیت خیلی بالایی پشت سر رهبرانمون قرار بگیرن. به شدت دوستان، مخصوصا همه صحبتتون این باشه که آقا همه باید پشت سر ولی فقیه حرکت کنیم. یعنی مطالبتون از تمام مسئولین این باشه که مشاوره هاتون رو بدید و نظراتتون رو اعلام کنید، ولی حق ندارید خلاف نظر رهبری موضع سیاسی بگیرید و کنشگری بکنید. هر کسی خلاف نظر رهبری کنشگری بکنه، اون عمل خائنانه محسوب میشه و عملا باعث میشه که دو قطبی ها در جامعه شکل بگیره. من به خواصمون، سیاسیونمون پیشنهاد میکنم اگر نظری دارن، اگر بحثی دارن، اگر نقطه نظری دارن، در خفا به مقامات بالاتر و رهبری عزیز ارائه بکنن و از ارائه اون به جهت جلوگیری از ایجاد دو قطبی ها و تشکیک اذهان عمومی و تشویش اذهان عمومی این رو رسانه‌ای نکنن و به هیچ عنوان در معرض دید عموم قرار ندن این موضوعات رو. الان وقت این نیستش که هر کسی هر چی به ذهنش میاد اون رو واگویه کنه. اگر هم نقطه نظری دارید، اون عزیزه، اون محترمه، به شرط این که باعث تشویش اذهان عمومی نشه. اون نقطه نظرتون رو منعکس کنید به مقامات بالاتر و رؤسای نظام و رهبری عزیز اگر واقعا دلسوز هستید. خب کشورهای اروپایی احساس خطر شدیدی کردن دوستان. همونجور که بهتون گفتم اروپا به شدت تحت فشاره. ما امروز داشتیم که یه نقطه در شهر منچستر انگلیس آتش گرفت. حالا صحبت این بود که صدای انفجار اومده، بعد آتش سوزی اتفاق افتاده و یواش یواش طی روزهای آینده ما شاهد بحرانهای متعدد در اروپا خواهیم بود و این باعث خواهد شد که حکومت‌های در اروپا رو به تزلزل برن
یعنی اعتراضات، ما شاهد این خواهیم بود در هفته ها و ماه های آینده اعتراضات مردمی شکل بگیره، رادیکالتر بشن، حکومت ها دست به سرکوب بزنن و با مشکلات اقتصادی پیش رو این محتمل هستش که این اتفاقات در اروپا بیفته و عنقریب روسیه در کمین نشسته و این احتمال وجود داره که روسیه وارد جنگ با بعضی از کشورهای اروپایی بشه، مگر اینکه اروپا عقل به خرج بده، از سیاست‌های امریکا و انگلیس فاصله بگیره، بیاد مذاکراتش رو با روسیه شروع بکنه و با عقلانیت برگرده به میز مذاکرات درست و برد با روسیه. اگر بخواد اروپا سر این مواضعش بمونه و لجاجت به خرج بده در قبال روسیه، شک نکنید در هفته های آینده با بحران های شدید اقتصادی و انرژی روبرو میشه و هر روز مشکلش حادتر میشه و این محتمل هستش که بعضی از کشورهای اروپایی در هفته های آتی سر گفتگو رو با روسیه باز کنن و عملا ما شاهد گفتگوهایی با روسیه باشیم، مخصوصا کشورهای اروپای شرقی، و این باعث دو دستگی در اتحادیه اروپا خواهد شد و عملا باعث جنگ‌های کشورهای کوچک اروپایی با یکدیگر. یعنی برمیگردیم به جنگ‌ها و زد و خوردهای اروپای قدیم، یعنی بین جنگ جهانی اول تا دوم، حتی بعد از جنگ جهانی دوم و اون جنگ سرد، یعنی اروپای شرقی، اروپای غربی و حتی اروپای قبل از جنگ جهانی، یعنی جنگ‌های بیشماری که در اروپا ایجاد شد و باعث شد امپراتوری‌های بزرگی مثل اتریش از بین برن و به کشورهای کوچکی که الان داریم مشاهده میکنیم تبدیل بشن، امپراتوری فرانسه از بین بره، به قول معروف امپراتوری انگلیس از بین بره و حالا چیزی که تاریخ اتحادیه اروپا هستش و قاره اروپا، و عملا ما دوباره برمیگردیم به اون زمانها و جنگ‌هایی که اتفاق خواهد افتاد و اتحادیه اروپا فرو میپاشه و این بسیار محتمله. خب ممنونم که ما رو دنبال میکنید دوستان. حتما کانال ما رو به دیگران معرفی کنید، ویدیوها رو لایک کنید و در گسترش برنامه‌های تحلیلی ما کمک ما باشید تا بتونیم مخصوصا در خارج از کشور، به جهت اینکه خبر کمتر از ایران داره الان منعکس میشه در خارج از کشور، بتونیم با این تحلیلامون اخبار درست و تحلیل‌های درست رو به گوش هموطنانمون در خارج از کشور برسونیم. ممنونم که با ما همراه بودید. یا علی، التماس دعا.